قصه امام حسن علیه السلام که روایت داره مطلق بودن، کافی هم روایت را نقل کرده، حتما تقیه است، یعنی قرائن تقیه متوفر درشه و حمله بر خلاف ظاهر میشه. یه توجیه آخه، نه خلاف ظاهره، اگر بود کشف میشد. یعنی یه چیزیه، یه دونه آدم عادی اگر چند تا زن بگیره و طلاق بده معروف میشه. و امام حسن امام مجتبی سبط پیغمبر پسر امیرالمومنین اینقدرم یه عده ضدشون بودن، اینا معروف نمیشد؟ نه، اینا رو معاویه درست کرده و اگر از امام علیه السلام هم نقل شده باشه باید بگیم تقیه است، مثل جاهای دیگه که میگیم تقیه است.